سلام خدمت همه دوستان و بینندگان عزیز. حالتون چطور؟ آریان رسولی پور هستم. امیدوارم هر جا هستین خوب و خوش و خرم و سلامت باشین. امروز میخوام در مورد ادامه جملات شرطی در زبان انگلیسی صحبت کنم، یعنی جملات شرطی مرکب که شامل نوع 4 تا 9 جملات شرطی است و ادامه ویدیوی هفته قبل روز یکشنبه هستش که در مورد جملات شرطی ساده یا نوع 0 تا 3 بود. خب اما این جملات شرطی مرکب چی هستند که در زبان انگلیسی بسیار پرکاربردن و ما اونا رو زیاد تو رفرنس های عمومی زبان انگلیسی که تو بازار موجوده یا سایر کانال های یوتیوب نمیبینیم. پس بریم که با من همراه باشیم تا این درس بسیار مهم رو به شما آموزش بدم و لطفا هر جای این درس رو براتون مبهم بود برگردین عقب، ویدیو رو به عقب برگردونین و بعد یادداشت برداری بکنین و این درسی که از دروس پیشرفته ولی پرکاربرد زبان انگلیسی است و همیشه یک کاغذ قلم همراهتون باشه تو این ویدیو و هر جا هم که تمایل داشتین میتونین اسکرین شات بگیرین. خب من تصویر خودم میبندم تا اسلاید نمایش داده بشه. بله. خب انواع جملات شرطی در زبان انگلیسی، اسلاید اول. بله. خب این اسلاید داره به ما بیان میکنه ما دو نوع اصلی جمله شرطی داریم تو زبان انگلیسی. Simple conditional which has simple conditional which has 4 main types and mixed conditional which has 6 main types of conditional sentences, and overall eventually we have 10 types of conditional sentences in English language totally, not any more or less. Next slide please. Yes. خب این اسلاید میگه ما برای ساخت جملات شرطی یه تکنیک، خوب گوش کنین این نکته رو، از نوع مرکب یا میکس کاندیشنال به جملات شرطی نوع 2 و 3 زبان انگلیسی رو میتونیم با هم ترکیب کنیم و بالعکس. یعنی ما نوع 2 جمله شرطی ساده و نوع 3 جمله شرطی نوع ساده رو با هم ترکیب میکنیم تا یک جمله مرکب انگلیسی به دست بیاد. اما این به چه معنا هست؟ این به معناست که دو ذهنتون داشتین 2 ضرب در 3 میشه 6. پس ما 6 نوع جمله شرطی میتونیم از این جایگشت به جملات شرطی ساده به دست بیاریم که از نوع مرکب باشن. خب اسلاید بعدی. خب حالا اگه ما تو ایف کلوزمون گذشته ساده داشته باشیم از فرمول had plus past participle، بذار اینجوری بگم، اگه ما با گذشته سر کار داشته باشیم دو حالت داره، یا این گذشته توی قسمت if clause است، یعنی قسمت اول فعل که ما باید به صورت had plus past participle شکل سوم فعل بنویسیم بعد از if clause و اگه این گذشته تو قسمت دوم فعل بود بعد از کاما بود، قسمت دوم جمله بود ببخشید، would have به علاوه past participle انجام میشه، نوشته میشه براش. و اگه ما آینده و حال رو داشتیم به این شکل عمل میکنیم. در قسمت if clause فعل رو به صورت past می نویسیم. حالا این پاستش از هر نوعی میتونه باشه، past simple باشه، past perfect باشه، هرچی. فعل اول باید به شکل past نوشته شه و بعدش هم قسمت، اگه تو قسمت بعد از کامای جمله واره دوم would به علاوه base form of verb، یعنی که شکل بدون ing، بدون هیچ پیشوند پسوند، بدون توی فعل رو دیدین، بدونین که ما با آینده یا حال سر کار داریم. خب اسلاید بعدی. این نکته طلایی بود که تو اسلاید قبلی گفتم. خب اولین حالتی از جمله شرطی مرکب که میخوایم با هم یاد بگیریم جمله شرطی نوع 4 هست که اولش یه past plus present. یعنی چی؟ یعنی که ما قبل از کاما باید فعل از ساختار گذشته تبعیت کنیم و بعد از کاما از ساختار حال. خب تا اینجا اوکیه؟ اوکی. What is the past plus present mixed conditional? It shows an action that should be done in the past, hence it didn't, and now its a result exists. Okay? As an example, if I had taken German course in university, I'd have more income right now. خب تو این جمله یه مثال ما دیدیم از این حالت. خب همینجور که مشاهده میکنید این وسط یه کاما هست که
دو تا جمله رو از هم جدا کرده، if clause از جمله وابستش. خب در جمله اول که جمله هسته هستش به صورت if clause، حالا یا وابسته هستش که حالا بسته به موقعیت میتونه هسته یا وابسته باشه که حالا من تو جزئیاتش وارد نمیشم. در جمله واره اول ما یه if داریم به علاوه I had taken. خب این ما میخواستیم پست به کار ببریم اولش دیگه، پس باید اول اگه پست میذاریم had plus pp باشه، had plus pp، had plus taken، و بعد از کاما ما باید would have می آوردیم. درسته؟ I would have more income، I would have more income. خب اینجا would اومد، have و income. مثال بعدی I had been born in Japan. If I had born in Japan, I wouldn't need a visa to visit most of the countries. اگر من در ژاپن به دنیا اومده بودم الان به این ویزا نیاز نداشتم که برای اینکه سایر کشورهای دنیا رو سفر کنم. خب جمله اول با if شروع میشه، بعد had plus pp ما چی اینجا؟ past participle، been، بعدش born و ادامه جمله، و بعد کاما داریم، بعد would و به علاوه need شکل ساده فعل. چرا؟ چون قسمت دوم ما حالت حال رو داشتیم، present رو داشتیم، پس باید قانون present تبعیت کنه که would به علاوه شکل ساده فعله. اوکی؟ پس دوستان وقتی ما پس داریم تو قسمت قبل از به علاوه‌مون، یعنی قبل از کامامون، از ساختار پس، و در قسمت بعد از کاما میتونیم که بعد از به علاوه میشه از ساختار مربوطش استفاده کنیم. این به این معناست. اینجا توی این قسمت had been میشه به صورت ساختار پس had plus participle، و بعد would need میشه یا wouldn't need، would به علاوه شکل ساده فعل. مثال قبلی هم had taken میشه had plus participle past participle. I have میشه I would have یعنی شکل ساده فعل I would have. خب بریم اسلاید بعدی. این از اولین حالت جملات شرطی مرکب. حالت بعدی که type 5 باشه it explains an action that must be occurred or done in the past but didn't happen and its result exists in future. It affects future in the other world. خب بیان کننده عملی هستش که در گذشته باید انجام میشد ولی انجام نشده و تأثیراتش در آینده باقیه. ساختارش به چه شکلیه؟ در قسمت قبل از کاما در قسمت if clause جمله واره if ما یه present داریم، شکل حال رو داریم و باید بعد از کاما از ساختار آینده تبعیت کنیم. ولی خوشبختانه ساختار آینده و حال همیشه با هم مساویه در جملات شرطی مرکب، یعنی که ما یه ساختار برای حال و یه ساختار برای آینده نداریم، هر دوشون یه شکل ساخته میشن و در حقیقت یه ساختارن. پس اینجا ما میگیم if Sarah hadn't watched had از ساختار پاست استفاده میکنیم برای این و این پاست نمادینه، پس نمادینه. اینو گذشته ترجمه نکنیم، آینده ترجمه کنیم. منظورمون از پست اینجا آینده است. If Sarah hadn't watched her money in a bet, if Sarah hadn't wasted her money in a bet, she would buy her favorite new car. اگه او تمام پولشو، یعنی سارا، در یک قمار یا شرط بندی از دست نمیداد، الان میتونست ماشین مورد علاقه‌شو تهیه کنه. خب پس اون تو شرط بندی پولاشو باخته و الان نمیتونه در آینده ماشین مورد علاقه‌شو تهیه کنه. اولین جمله رو به شکل گذشته که منظورمون حاله می‌نویسیم، یعنی این که می‌نویسیم ساختار پست رو به شکلی که hadn't میاد، حالا wasted حالا میشه ادامه جمله، ولی ما با اون hadn't کار داریم که به شکل پست اومده. منظورم پست پرفکت در حقیقت اینجا، چون پست پرفکت هم به حال جزئی از گذشته است دیگه. و بعد در قسمت بعدی ما یک کاما داریم به علاوه she would، یعنی would به علاوه شکل ساده فعل که اینجا buy هست. خب این از مثالی بود از قسمت پنجم یا نوع پنجم جملات شرطی مرکب. در نوع ششم جملات شرطی مرکب ما present رو به علاوه بعد از کامای پست داریم، ساختار پست. پس ما اینجا یه مثال براتون میاریم، ولی قبلش یه توضیحش در موردش به انگلیسی بدن. It shows an action that must be done
or happened but it didn't, so its result existed in the past. اوکی، این دقت کنین. میگه بیان کننده عملی هستش که در گذشته باید اتفاق افتاده باشه تا الان، یعنی از گذشته تا الان به صورت کامل منظورمون هست، یعنی که باید تا الان اتفاق می افتاده ولی رخ نداده و اثراتش ریشه در گذشته داره. الان یه عملی باید وجود می داشت، یه حادثه باید رخ میداد ولی نداده و این ریشه در گذشته داره. خب مثالی که میزنم اینه: If I was rich, I would have bought that luxury home that I saw yesterday. میگه ببینین من الان این خونه زیبا رو ندارم، لاکچری رو، ولی مثلا دلیلش چیه؟ اگر در گذشته پولدار بودم میتونستم دیروز اون خونه که لاکچری که دیده بودم رو بخرم. خب پس گذشته پول ندارم، الان هم پول ندارم، در فاصله یه روز نمیشه که معمولا آدم تو یه روز پول هنگفتی به دست بیاره. پس اولین جمله رو ما به شکل پرزنت می نویسیم که به این شکل است، به صورت باید پست نوشته بشه. I was به شکل پست نوشته. If I was rich I would plus شکل ساده فعل have I would have bought that luxury home that I saw yesterday. ببین اینجا bought هم داریم که به شکل گذشته نوشته شده ولی ما منظورمون bought نیست، همون have کار فعلی که باید به شکل ساده نوشته بشه اینجا میکنه برامون. Next slide please. خب در این قسمت که نوع هفتم جملات شرطی یا جمله شرطی نوع هفتم هست، ما در قسمت if clause یه حالو داریم و به علاوه یه بعد از کاما یه جمله واره‌ای که در آینده است. اما این چی میخواد به ما بگه؟ It depicts an event that must do or happen right now but doesn't, but its effect will exist in the future. خب این بیان کننده عملی هستش که باید تا الان رخ میداد اما نداده و اثراتش در آینده باقیه، یعنی که رو آینده تاثیر میذاره. خب پس هر موقع ما بخوایم در مورد عملی که در حال رخ نداده باید رخ میداد ولی نداده و به آینده ما تاثیر میذاره، از این جمله وارد شرط، از این جمله شرطی استفاده کنیم. نوع هفتم. As an example, if Kamran was more talented, he would pass the TOEFL exam successfully. اگه کامران خیلی استعداد داشته باشه باید بتونه از سد آزمون تافل موفقیت آمیز بگذره یا به طور موفقی از سد آزمون تافل بگذره. پس ببینید یه عملی در حال مثلا باید رخ بده، یعنی اون مستعد باشه ولی نیستش، بنابراین اون نمیتونه از سد آزمون تافل در آینده بگذره. این یه نکته بود. این هم یه نکته بود که شما در نظر داشته باشین که الان نمیتونه، در آینده هم یه شرطی رو نداره، یه لازمی رو نداره، پس ملزوماتش هم در آینده براش رخ نمیده. Next slide. Future past. What's it want to show us? It shows an action that will be happened in the future but will not happen, therefore its effect existed in the past. خب بیان کننده این حالت شرطی نوع هشتم که یه دونه مونده به آخره، بیان کننده حالتی هستش که یه واقعی باید در آینده رخ بده ولی نمیده چون یه اتفاقی در گذشته جلوی اونو گرفته یا مانع وقوع اون شده. As an example, if my friends weren't coming to my home, I wouldn't have cooked such a delicious lunch or food. خب اگه دوستانم در آینده نمیخواستن بیان به خونه من، خب نه اینجا به گذشته میگیم ولی منظورمون آینده است. If my friends weren't coming to my home، یعنی اگه اونا قرار نبود بیان خونه من، خب من چنین نهار خوشمزه‌ای رو درست نمی‌کردم، پخت نمی‌کردم. یعنی در گذشته یه کاری رو نمی‌کردم چون میخوان یه عده‌ای در آینده بیان. خب next slide. In the last slide of this course, future plus present. خب در قسمت if clause ما به صورت یه آینده رو داریم و بعدش بعد از کاما یک ساختار حالو.
خب چی میخواد به ما بیان کنه این آخرین مورد؟ It shows an action that must will happen in the future but will not and its effect exists now in the present. خب یه عملی باید در آینده رخ بده ولی بنا به شرایط موجود که ما میدونیم چیه یا نمیدونیم، به هر حال یه شرایطی تو زمان حال موجوده که جلوی اونو میگیره. As an example, if Saha was going to the concert she would be so pleased. یعنی که اگه سحر بذاری بره الان کنسرت خیلی خوشحال میشه، یعنی در آینده میخواد بره کنسرت، پس اون باید از الان بتونه بره کنسرت که در آینده خوشحال باشه. ببینید این یه ذره ترجمهش خیلی سخته برای به زبان فارسی، پس همونجور که گفتم در ویدیو قبلی سعی کنید جمله های شرطی رو ترجمه نکنید، یه تخصص بالایی میخواد. حالا میبینید خود منم نمیتونم خوب اونو شاید منظورم به فارسی برسونم، ولی همین ساختارها رو حفظ کنین راحت میتونین از پسش بر بیارین. پس ما 6 ساختار اصلی داریم. من تصویر رو خودم نشون بدم. خب بله، ما 6 ساختار برای جملات شرطی مرکب داریم. یا اینور آینده میاد و اینور گذشته، یا بالعکس. یا اینور آینده میاد و اینور پرزنت و بالعکس. پس شد 4 تا اینجا. یا اینجا حال میاد پرزنت و اینجا گذشته، یا بالعکس. و در این حالت اگه این طرف هم ممکنه گذشته بیاد و این ورم حال. پس 6 حالت داریم. من اینجا یک کاغذ اینو نمایش دادم، ببینم میتونم نشون بدم این حالت ها رو. بله، همینجوری که میبینی 6 حالت اصلی داریم ما برای این کار. این کاغذ رو لطفا ازش عکس بگیرین تا یادتون بمونه. خب مرسی که تا اینجا با من همراه بودین و ویدیو رو تماشا کردین و در کانال یوتیوب من شرکت کردین. لطفا درس‌ها رو خوب یادداشت کنین و تمرینات رو مرور کنین و یک کتاب گرامر بردارین اگه تونستین پیدا کنین. همه کتابا خوبن و درسایی که در موردش جملات شرطی گفتم همین الان تمرین کنین توش. و از شرکت در کانال یوتیوب من خیلی خرسندم کردین. لطفا لایک، سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه. پس تا دیدار دیگر همه شما رو به خداوند میسپارم. خداوند یار و نگهدارتان. Goodbye. Farewell.